پیش میریم به نام خداوند همتا و بینیاز. این چراغ صفحه مکمل است. بله استاد. سلامت تشکر باشین. به نام خداوند بخشنده مهربان. بعد از خیاطه های انترپتد حال میم طرف خیاطه ها یا سوچر های متداوم کانتینیوز. هدف از در تصاویر اگر شما ببینید اینجا بسیار زیاد خوب صحیح ساده آورده. انترپتد که ما در درس های قبلی خواندیم، در هر سوچره که ما زدیم یک گره خورد جداگانه جداگانه. فواید و یا ادوانتیج شما خواندیم، چرا این کار انجام میدادیم. همه رنینگ سوچر یا سوچرهای کانتینیوز که هم برش میگن، یک گره که در شروع بود گره دیگه همین در آخر زخم می باشه، یعنی هیچ گاه متقطع گره جداگانه برش نمیکنن. و کانتینیوز یا مداوم خیاطه کی په دې حالت کې خیاطه په دوامداره توګه د تار پرې کولو پرته لګول کیږي. ځینې ګټې او ځینې زیانونه هم لري. ګټې دا ده چې د لګولو لپاره لږ وخت ته اړتیا لري، او دا ډول خیاطه د عملیاتو وروسته د زخم شاوخوا پرسوب سره مطابقت کوي. او زیانونه دا ده چې که چیرې دا خیاطه یو برخه خلاص شي نو د ټولو خیاطه د جلا کېدو امکان شته. خب فواید خودم داره، ضررهای خودم داره یا نقایض خودم داره. در عموم خیاطه های کانتینیوز به خاطر برش میگن که هیچگاه ما رو قطع نمی کنیم، انترپ صورت نمیگیره، گری نمیزنیم و به صورت مداوم تا هر جایی که زخم بود تطبیق کرده میریم، یعنی خیاطه ها را یا سوچرها را تطبیق میکنیم. فوایدش است که وقت کم ضرورت داره، هر بار وقتتون در گری زدن ضایع نمیشه و این گونه خیاطه ها با اوزایمای کران جرحه بعد از عملیات تطابق پذیر هست. اوزایما هدفش از ادما هست. ادما در انگلیسی یا که در فارسی برش اوزایما میگن پوندیدگی. هر زخم در قسمت بغلای خود پوندیدگی می داشته باشه، پس این و خیاطه ها با پوندیدگی انطباق پذیر هست، تطابق میکنه. یک ضرر هم داره. ضررش چی است؟ مثلا در سوچرهای انترپتد اگر یک سوچر پاره میشد یا یک سوچر کنده میشد یا کدام مشکل برش پیش میامد، دیگه سوچرها سیف می بود، امن می بود، برشان ضرر نمیشه، زخم باز نمیشد. اما در رنینگ سوچر یا کانتینیو سوچر اگر یک قسمت از این سوچرها خطا بخوره، کنده شوه یا به هر مشکل برش بیاد، تمام زخم باز میشه. پس یه از جمله چی است؟ نقایضش است. حالا اگر تصنیف بندی بکنیم خیاطه های متداومه مثل انترپتد، بازم اشکال ساده خود داره. اولین نوش سیمپل کانتینیوس سوچر برش میگن یا شکل ساده خیاطه متداوم است. دا خیاطه د زخم لسندې څخه 1.5 سانتی متره لري، یعنی د بهر څخه د زخم دننه ته لګول کیږي او په مخالفه اړخ کې د خیاطه دننه څخه بهر ته په ورته وطن کې استل کیږي. این خیاطه چی میشه؟ اول 1.5 سانتی متر دورتر از کنار جرحه، یعنی این قسمت جرحه وجود داره، 1.5 سانتی متر از این شروع میکنین، یعنی از خارج به داخل جرحه، این از بیرون به داخل، و در مقابل از داخل از اینجا وقتی بان پس دوباره داخل بیرون میکنین و با عین فاصله وقتی شما بیرون کردین پس دوباره تدریخاتتون رو دیگه به صورت دورانی انجام میدین. بعد از گره زدن، بعد از اینکه شما گره زدین، که اولا یک گره حتما می داشته باشین، خیاطه را به صورت متداوم با زاویه 45 و 90 درجه به جرح تطبیق میکنین. یعنی زاویه‌تون باید 45 و 90 باشه، 45 و 90 در زخم تطبیق میکنین و در اخیر باید خیاطه آخری 3 میلی متر از نهایت جرح تطبیق شود. وقتی خلاص که میکنین فاصله 3 میلی متر باشه. یک اصول است که باید داشته باشه. به دې اصول کې یعنی د خیاطه ورسته باید 15 سالویخت و یا 90 درجه نظر به چرخه کې تطبیق کیږي دا خیاطه، او په پای کې د خیاطه په پایله کې 3 میلی متر باید تطبیق شي. دا ډول خیاطه سیمپل کانتینیوس سوچر. و در این زمان سوزن دوباره از این طرف به فاصله 2 میلی متر از خیاطه فوقا تطبیق میشه. خب در عموم این فاصله هایی که اینجا ذکر کرده در هیچ جای، یعنی کسی خطکش گرفته اندازه گیری نمی کنن و کسایی که یک بار چشمشان بلد میشه با خیاطه گذاری، اونم فاصله را که در نظر میگیرن اما قدر از زاویه را که در نظر میگیرن 45 و 90 هست
این وقتی بر شما واضح میشه یا وقتی براتون آسان میشه که شما تطبیق بکنید، چند بار دستتون رو شود و با طرف مقابل بیرون میکشین. خب این کار است که از یک طرف داخل شد از طرف مقابل پس بیرون و اینجا یک حلقه را بسته میکنیم و در آخر گره خیاطه را به کار میبریم. یعنی یکی در شروع گره کردین و خاطر که شروع خطا نخوره، پس شما خیاطه را تطبیق کردین، در آخر هم پس یک گره دیگه تطبیق میکنیم. نوع بعدیش interlocking continuous سوچر هست. برخلاف interrupted یک نوع اینترلاکینگ رو میداره. اینترلاکینگ به خاطر که ما یک حلقه تیار میکنیم و هر سوچر خود بدون از اینکه گره بزنیم از یک حلقه عبور میتیم، ایره اینترلاکینگ برش میگن. دا د ساده خیاطه پسیر ده یوازی تار د ورته خیاطه له لوب څخه تیریږي او په ورته وخت کې د اړتیا سره سم 90 درجه تنظیم کیږي. این خیاطه چی کار داره؟ مثل هم خیاطه های ساده است، کم تفاوت نداره. صرفا تار از حلقه یا لوب که اون خیاطه جور کردین، میبینید در تصویر یک حلقه که از خیاطه قبلی جور کردن عبور میتن و زاویه هم که در اینجا نظر میگیرن 90 درجه است تطبیق میکنن. برش continuous inverting matrix سوچر و یا horizontal matrix continuous سوچر هم گفته میشه که یا مثل interrupted horizontal matrix هست، طوری که کوکا موازی با کنار جرحه میگذره. بدین معنی که در عین طرف سوزن موازی با کنار جرحه از خارج به داخل و پس از داخل به خارج خیاطه تطبیق میشه. یعنی دا سوزن د خیاطه یا په زخم په ارخ کې د زخم سند سره موازی له بهر څخه دننه او بیرته له ننه څخه بهر ته پلی کیږي. دا هم انترلاکینگ ډول وو. انترلاکینگ فقط یعنی مقدار یاد بگیرین که انترلاکینگ با حلقه هایی که جور میکنن هر بار سوزنی که مثلا میخواین تو رو تطبیق بکنن از نیمی حلقه عبورش میتن. که باز ما به خاطر وضاحت بیشتری موضوع دوباره تمرین های رو مد نظر دارم براتون وارد کلش چی میکنم. کسایی که برشان موضوعات جدید است اصلا خیاطه ها رو ندیدن حوصله داشته باشین. نوع بسیار مهم و خیلی اساسی سوچرها خیاطه های تحت الجلدی هست. سب کوتانیوس سوچر یا در کتابتون سب کوریکولر سوچر برش گفتن. دادال خیاطه د کاسمتیک خیاطه څخه یو دی چې د زخم سند پکې ډېرې ښې سره سمون لري. این خیاطه از جمله خیاطه های کاسمتیک است. کاسمتیک به معنی زیبایی، به خاطر زیبایی انجام میتن که جای زخم و گره یا خود تار جراحی هیچ معلوم نشه و جلد طور به هم دیگر پیوند داده شود که اصلا فهمیده نشه دوباره تطبیق شود. اگر شما متوجه باشین در خیاطه زدها زمان که گره میکنین یک قسمت زخم به یک حساب چین خوردگی می داشته باشه و همگی از این ناحیه ناراحت می باشن که جایی که زخم ما که سوچر میشه باید هموار مثل سابق باشه، یک زخم عادی یک معلوم شه. و در اینجا از قسمت هایی که بیرون نمایش داره و دیده میشه از سبکوتانیوس یا سبکاتیکولر سوچر استفاده میکنن تا ای که معلوم نشه. در اینجا باید چی بکنیم؟ باید خیاطه ها همیشه در یک نهایتان انکور گردد. انکور به معنی که بسته شود، محکم شود، به اصطلاح هم بگیم گره زده شود و بعد از او در تحت جل کنار جرحه موازی با آن خیاطه گذاری شود. یعنی قسمتی که او در نهایت که شما بستش کردید در قسمت تحت جلدی و خیاطه گذاری رو باز با موازی به اون شروع کنین و تار بعدی رو که وقتی کش میکنین محکم کش بکنین دو جلد در هر دو طرفه بیارن نزدیک. بگونیم مثلا اگه فکر کنین یک زخم باشه، قسمت باز شدگی زخم، شما از داخل یعنی به طرف بیرون داخل خیاطه ها رو تطبیق میکنین و از این قسمت تار کش میکنین که این دوتا جلد با هم دیگر سطحشون نزدیک شود. پده سوچر یا پسب کتونی سوچر که خیاطه باید تل په یو پای کې د یعنی گری شي او بیا د زخم سند سره موازی د پوستک لاندې انکور یا هم گری شي او زخم باید یا همداغه سوچر تار یا خیاطه باید کشی تر هسته چی بشپره شي او بیا لری پای بیا انکور یا لنگر شي. انکور یا که با پشتو برش لنگر میگین یا برش گری میگین یا محکم کردن میگین یا بسته کردن میگین. در هر قسمتی که شما باز یک کش میکنین که جلد با هم نزدیک شود قسمت بسته میکنین تا ای که
دوباره خطا نخوره و این کاره سطح جلد نه به داخل جلد، یعنی قسمت داخلی جلد تطبیق میکنین. انکور میتونه در داخل یا خارج جرح قرار بگیره. زیادتر کوشش میکنن که می گریه که میزنن اولین گریه اگه در بیرون باشه کل گریه در داخل باشه و معمولا تار قابل جذب با موارد زیادتر inverted inside انکور استفاده میشه. تارها دو رقم از دکتر صاحبا، یک تار نیلونی هست و یک تار قابل جذب هست. و خیر شما در مضامین جراحی وقتی که وسایل جراحی رو میخوانید با انواع تارها رو میخوانید. بعضی از تارها طوری هستند که زمانی که شما یک زخم همراهش سوچر میکنین اونمو تار به نسج تبدیل میشه و دیگه نیاز نه باشه که تار شما خارج بکنین. قابل جذب هستن اونا. و بعضی وقتا بعضی تارها قابل جذب نیستن. وقتی که شما زخمتان ترمیم شد تار باز قیچی میکنین و کش میکنین پس بیرو میکشنش. یعنی تارا با دو نوع است. دا دوامدار سوچرز باید به اختشوی زخمون باندیوان لگول شید زکه چی در خیاطه پیه و برخه که ورکشی نو طول زخم بخلاص شی. یک خرابی داره که نمی خیاطه های متداوم ما در زخم که منتن باشه، منتن یا اخته به معنی که میکروبی باشه. زخمی که چرک داره التهاب داره پوندیده اگر شما ایره بخیه میکنین خیاطه میکنین زمانی که آنتی بیوتیک خوردین التهاب جمع شد خشک شد خیاطه شما خطا میخوره زخم باز میشه و اینی می خیاطه که یا می سوچره که زدین از بین بره این جرح هم باز میشه. جرحه که باز شد زخم پس خونریزی همو تمام پلانتان یا تطبیقاتتان برحیف میشه. خیاطه هایی که متداوم است میگه بالای جلد تطبیق نشه مگر ای که جایی که شما کار میکنین معقم یا تعقیم شده و پاک باشه و احتمال ازی که انتان از اثر بازچون اشعه داخلی موجود نباشه. به خاطر از که شما زخمه که وقتی که سوزن رو داخل میکنین به این معنی که اگر سوزن ملوث باشه یا اون سطح پوست ملوث باشه میکروب شما داخل وجودش یا جریان خونش کردین. خب بیاین که در تصویر که موقع در سبکوتانیوس هم دیدیم ببینیم چه رقم هست. در خود سبکوتانیوس یا سبکاتیکولار دو رقم هست، یکی اینترپتد است و یکی هم کانتینیوس. اینترپتدش چه رقم است؟ اینی جلد است پاره شده و اگر تار ببینین تاره که در بیرون جلد از رنگ سیاست باشه کم دکن زوم کنم تاره که به داخل جلد از رنگ خیرگاه گرفتینی از داخل سوزن از داخل جلد تطبیق کرده یک حلقه جورش کرده کش کرده اینجا گریش کرده باز از داخل جلد سطح باز شدگی سوزن این رقم تطبیق کرده باز یک گری کرده اینجا ببینین از اینی بغل سوزن داخل کرده پس از داخل خود از این پوست یعنی از بیرون نپرامده پس کشیدش بیرون اینجا دیگه قرار است که گریش بکنه. میخوای بر شما واضح نشان بده. اینی سبکوتیکولار یا تحت جلدی متقاطع است یعنی که در هر سوچرش گری زده شده. ولی دومی کانتینیوز است. کانتینیوز چی مانا؟ گری را فقط هم یک حلقه اول که زده گری زدشه دیگه از اینجا فقط هم تو دورانی کانتینیوز کش کرده میره تا با آخر بالاخره یک کش عمومی و بستیش میکنه. دکتر صاحبانو دا سبکوتانیوس یا سبکوتیکولار هم دو دوله لري یو انترپتد یا متقاطع دو بل هم کانتینیوس ده. په لومړنۍ ډول کې هر خیاطه ورسته یو ګری وهل کیږي او بیا ورسته خیاطه پیل کیږي و مګر په کانتینیوس کې یو ګری کله چې بند شو بیا په موازی یا متداوم ډول خیاطه کیږي. اینجا اگر شما ببینین این سطح زخم باز شده گری رو میبینین در داخل زخم از قسمت داخل جلد ما شما تطبیقش کردن و در اینجا گری میکنه کشش میکنن و مثل شکل بعدی اینجا ببینین اینی زخم بوده این قسمتش که یک گری انجام داده خیاطه ها رو داخل به داخل این رقم داخل کوک زده یا برای اصطلاح هم خیاطه زده یا سوچر کرده یا بخیه کرده هر اصطلاحی که براتون عامیانه است اون رو استفاده کنین. در آخر اینجا وقتی کش کرده بیرون یک گری زده این باعث میشه که سطح با هم دیگر بچسبه جای زخم زیاد باقی نمونه و این قسمت هم گریه ها رو باز اساسا برش میدارن در وقتی که زخم ترمیم شد. زیادتر گفتیم که قسمت سبکوتیکولار یا سبکوتانیوس به خاطر عملیه های زیبایی که جلد زیبا بمونه و تخریب نشه استفاده میکنن.
باز اینجا سب کاریکولا سویچرها را ما یک بار تصویر دیگه شو براتون نشان دادیم. اینجا استارت از یوزوال از اینجا که شروع کردین، انتراپتد وقتی که دوباره کوک زده رایسین تحت جلد بیرون و بالاخره اند اینجا ختمش میکنین. وقتی که ببینید اینجا جلد است، تمام سوزن و تارها که است در تحت جلد باقی میمونه، چون از داخل شما چی کردین و میخواین ریمووش بکنین، از یک قسمت که کش کنین تمام تار از اینجا میبره بیرون، یعنی از داخل جلد ای در سطح جلد تار قابل دید نمی باشه. نوع مدرنتر سوچر زدن یا که نو جدید مود هم شده، استپلینگ یا استپلر نمودن است. در تصویر اول ببینید یک وسیله مثل استپلر که ورقه ها را استپلر میکنه وجود داره. زخم ها را با پنس با هر چیز که از نزدیک قرار میتین جرحه را و بالاش استپلر میکنه. استپلر مثل سوزن فقط در دو طرف ازی تارها که است یا سنجاق ها فرو میره و زخم محکم میگیره. زمانی که میخواستین ریمووش بکنین با وسیله یا پنس، پس دوباره سنجاق ها را بر میدارین و فقط زاویتون باشه همیشه 90 درجه زخم باشه، موازی با هم دیگر برابر باشه. فرق بینش ببینین، مثل که شما انترپتد یا سیمپل انترپتد هر کدامش که گریه زدین، این رقم فقط استپلر میکنه. استپلر هم ساده هست، خوبیاش هم میبینین، تکنیک هایشم و استفاده هایشم که میکنین. استپلینگ یو ساده طریقه ده چې لږ وخت نیسي او د نورو جراحي خیاطه په پرتله د انتان په څیر لږ خطرونه لري. تخنیک دا ده چې استپلر د زخم څنډې په عمودي ډول کې د پوستې سره د 90 درجې زاویه ځای پر ځای کیږي. د استپلر سنجاقونه باندې تیر باید د ساحې شکل سره سمون ولري. استپلر باید په کلکه د پوستکي په وړاندې ونیسي او د هغې لاستې فشار ورکړي ترڅو تیک پلي کړي، او استپلر په نوی موقعیت کې ځای په ځای کړي او پروسیجر تکرار کیږي. یک متد ساده وقت هم کم میگیره، مثل که ورق استپلر که برین زخم پس دوباره نزدیک با هم دیگر پیوند میده و نظر به تارها و نظر به اینکه ما شما تارهای جراحی استفاده کنیم، خطر انتان و جراحی کمتر است. تکنیکش چطور است؟ استپلر عموداً به طول کنار جرحه، یعنی که این جرحه باشد 90 درجه را در نظر گرفته تطبیق میکنین بر روی جلد. تیری که در قسمت سنجاق های استپلر می باشد باید با شق ناحیه مطابقت بکنه. اینجا یک تیر داره، خود دکتر شیبا شما با سنجاق کاش ببینید، اینی تیر میگه باید با اینمی درز جرحه باید مطابقت داشته باشه. اینی فکر کنید اگه سنجاق باشه این قسمت یک تیر داره، تیر باید در اینی راست ازی قرار بگیره، باز شما استپلر بکنید که هر دو طرفش بتونه موازی بگیره. استپلر را باید با جلد محکم نگاه کنین، یعنی کم محکم تر که دستم کم فشار بتین و تا تک یا نمو استپلرش تطبیق شود. استپلر را دوباره بر روی موقعیت از اونجا خطا میتین با موازی با نمی استپلرهای دیگه پروسیجر را تکرار کرده میره. این بود آخرین طریقه سوچر کردن. فقط در چپترتون پیش از اینکه فصل بعدی رو شروع کنه، اکسایزینگ یک کتله را بر ما شما یاد میده. اکسایزینگ یعنی برداشتن یک کتله. فکر کنید در دست یک نفر یک کتلگه که لیپوم ها است یا میلانوم ها است، شما که زمانی که بخواین بردارین چطور بردارین، با کدام اصول باید ایره بردارین. خب در یو کتله اکسایزینگ پس ډول اجرا کیږي. د زخم شاوخوا ساحه کې د زخم د سندې څخه 2 میلی متره لرې په نښه کړئ، ځکه چې دا نښه کول په د زخم کافي پوښښ ته اجازه ورکړي. په ځانګړې توګه کله چې زخم د بیا یو بیضوي چیرا چې زخم پکې شامل وي. اول در قسمت آفت 2 میلی متر دورتر دور زخم یک خط بکشین، این رقم، و این نشانی کردن باعث از این میشه که زمانی که احتمال خباثت یعنی خبیث بودن، یعنی دانه های خدای نخواسته سرطانی چیزی باشه قابل شک باشه، بر شما دور کردنش کم راحت تر میسازن. بعد از او شما یک شق الیپتیک که آفت را نیز در بدر بگیره در نظر میگیرین، شقی که بتونید که آفت بتونید که از او پاره بکنید. در این حالت نسبت به طول و عرض 3 بر 1 باید در نظر گرفته شود. طول عرض یعنی 3 بر 1، یعنی طول تقریبا 3 باشه، عرض هم تقریبا 1. همچنان محور طولانی شق باید موازی به خطوط لنگرز جلد باشه. خطوط لنگرز جلد چی از دکتر صاحب؟ هر قسمت جلد که ببینید یک قسم خطاطای فرضی داره.
مثلا اگر نوک انگشتای ما رو ببینیم، دستای ما و شما رو بسیار به نزدیکی ببینیم، یه خطوط موازی داره. این رقم خط خط است دستای ما یا سطح جلد و پوست ما و شما. این خطوط فرضی رو به نام خطوط لنگرز میگن. یعنی شما میگه که شقی که انجام میتین، مثلا خطوط لنگرز این رقم از جلدتان، شما خطتون رو انجام ندین، خطتون موازی بایی، یعنی این خطوط لنگرز باشه، شما به این رقم یک شق انجام بدین. و که توسط قلم های فلت اول قسمت خوب چی کنین؟ نشانی بکنین. قسمت که میخواین شق بکنین. انفلتریشن با وسیله انستیک های موضوعی صورت بگیره. مداخله یا داخل کردن که میخواین چاقو را یا اونم کار ده یا وسیله جراحی را یا تیغه که میخواین داخل بکنین، اول باید انستیک بتین. انستیک دو رقم هست، یکی جنرال، یکی لوکال. جنرال یعنی عمومی، لوکال یعنی موضعی. کله چې موږ وګورو دا زخم شق کو باید د انستیک څخه داخلو. انستیک دو ډوله ده، یو جنرال یو هم لوکال یا موضعي. په جنرال کې کله چې انستزي ورکول کیږي ټول بدن کرخت کیږي یا بهس کیږي، ولی په موضعي ډول کې یوازې همدغه ساحه چې ده یا مونږ پکې عملیات کوو هغه ساحه یوازې کرخت کیږي یا بهس کیږي. دا ته جنرال او لوکال ویل کیږي. د کرختی یا بهسی یا انستزی عمومی در جنرال ما تمام بدن برش مثلا زرقیات یا از طریق انشاقی تنفسی انستزی برش میده، نفر بیهوش میشه، کرخت بهس هیچ درد را احساس نمیکنه و بیهوش هم میشه، به یادم نمیداشته باشه چیه. اما در لوکال موضعی فقط این قسمت دستش که ما میخوایم عملیات بکنیم چهار طرفش محلول های لیدوکائین زرق میکنیم، فقط حسب های اینمی قسمت بلاک میکنه و ساحه بهس میشه و میتونیم شق بکنیم. چون که در حالت که عادی باشه شق کنیم نفر از درد اذیت میشه. این بود از انستزیای لوکال و جنرال. کارد جراحی را باید موازی به خط نشونی شده از زاویه راست آن شق بکنیم. خب یعنی خطی که ما پیشتر که قلم فلت کشیده بودیم اینم رقم شق بکنیم. مطمئن باید چون که شق کافی بوده و عرصه بود آفت در بر بگیره، یعنی آفت از بود عمودی افقی و چیشه عمقشه، عمق شق بکنین که از اون زیر تا تمام آفت در بر بگیره. بعد از اینکه کتله برداشته شد باید به هستولوژی جهت معاینه فرستاده شود. یعنی ما شما زمانی که گرفتیم باید به هستولوژی رای کنیم. هستولوژی بخش از علم طبابت است که شناسایی حجرات هم میکنه. در اینجا فقط خباثت یعنی که این نوع غده که بود سرطانی است خدای نخواسته، آفت از کدام میکروب جای گرفته راپور شه باز بر ما راهی میکنه. معاینه لپاره هستولوژی ته واسول کیږي دا زخم او بیا زخم باید به خیاطه سره وترل شي و زخمی که اینجا ایجاد شده دیگه باز باید اون پروسیجرهای بعدی را خیاطه را تطبیق بکنیم و جور بکنیم. دکتر صاحبایی که همیشه از کارخانگی ها ناراحت میشتن که کارخانگی چه رقم هست، ببینید ما هر کارخانگی را نیاز به درس برتان میدیم. امروز ما کارخانگی که در این سلاید یا در این درس در نظر گرفتیم است که شما این نام هر نوع سوچر و خیاطی را که خواندین ویدیو آموزشی میرین در یوتیوب میبینین که خب همگی دسترسی داره، میتونین نامش سرچ کنین براتون میاره. اگه بسیار مشکل داشتین باز من لینک براتون روان میکنم. ویدیو را که خوب تماشا کردین، چرا که حالا ساحه نیست که در این شفاخانه یا جای نشان داده شه براتون، خب ویدیو رو تماشا بکنین تا بخیر از سمسترهای بعدی برین در کار عملی. چون سمستر اول هستین فقط ویدیو رو تماشا کنین که فقط با پروسیجرش آشنا شوین. ویدیو رو که تماشا کردین از هر خیاطه اسکرین شات میگیرین، اسکرین شات هایتون در یک پی دی اف جور میکنین یا هم مکمل عکس جی پی جی رو میکنین، در قسمتی که ما کارخانگی رو مشخص میکنین در اونجا اپلود میکنین. چیز نوشته نمیکنین، چیز رسم در اینجا دیگه کار نیست، فقط ویدیو میبینین و به خاطر از اینکه ثابت شه شما ویدیو رو دیدین اسکرین شات گرفتن من حیث کارخانگی به ما روان میکنین و مطمئن باشین که کارخانگیتون بدون نمره پیشمه نیست و کسی که انجام نده در آخر سمستر باز بنا از نمره شکایت نکنه. ما بارها گفتیم کارخانگیتون رو باید انجام بدین. کارخانگی نامش کارخانگی است که سرتان خوش نخوره که شاید کار چی باشه. دوره مکتب اساینمنت ما همیشه در دانشگاه ها در فوق تخصص یا وقتی تخصص میگیرین شما اساینمنت دارین، کاری که باید انجام بدین، تکلیف
و این کار اصول است باید انجام شود. و ای که من در یک درس ای که اساینمنت براتون میتم، 2 درس بود میتم، 1 هفته بود میتم، خوب اختیار ما. شما هر وقتی که براتون اساینمنت مشخص میشه، تعیین میشه، 1 هفته وقت دارین که اونا را انجام بدین و با ما ارسالش بکنیم و چک بکنم. چرا که دانه دانه کارخونگیتون باز ما در گوگل کلاس روم میبینم، میخوانم، تیک میکنم و نمره میتم براتون. بیاین دوباره یک مرور داشته باشیم به درس. کانتینیو سوچرز خواندیم، سوچرهای متداوم، در اینا گره استفاده نمیشه. فایده هایش است که وقت کم میگیره و ضررهایشان است که با یک تار باز شدن امکان داره که تمام زخم یا تمام زخم باز شود. کانتینیو سوچر یو دوامدار توګه و چې د تار پرې کولو پرته لګول کیږي. ګټې دا و چې لږ وخت نیسي او زیانونه دا و چې که چیرې یو خیاطه له برق څخه خلاص شي نو ټولو خیاطه جلا کېدو امکان لري. سیمپل کانتینیو سوچر شکل سادهش بود. خب به طور ساده تطبیق میکردیم، هیچ کدام مشکل نداشت. نیاز نیست که شما اندازه‌ایش مکانیک بکنین، فقط وقتی که باز بخیر تطبیق میکردین یاد بگیرین که نمی‌قدر اصولش بود که 3 میلیمتر تا 2 میلیمتر بود، زاویه‌ش هم 45 و 90 درجه. اینترلاکینگ فقط یک تفاوت داشت، تفاوتش اینمی بود که یک تار از حلقه لوپ میگذشت. اینه که بخیر شما باز در ویدیو یوتیوب ببینین، میبینین که چطور اینمی سوچر از بین لوپ عبور میتن. حالا هر چقدر من اینجا در توسط قلم یا رسم میکنم براتون واضح نمیشه، اما اونجا ببینید بسیار خوب میشه. سبکوتیکولار یا سبکوتانیوس نوع بسیار مهم خیاطه ها بود که اینه به خاطر زیبایی یا کاسمتیک انجام میتن و از انکور یا گره که هست در داخل استفاده میشه تا که زیبا باشه، کش میشه. و اینجا در تصویرم براتون نشان داده میشه. سبکوتیکولار باز دوباره در تصویر. استپلر نمودن نوع دیگه خیاطه گذاری بود که تقریبا مدرن هست، دیگه زیادتر استفاده میکنن، به جای سوچر زدن یا بخیه زدن از استپلر استفاده میکنن و استپلر هم باید اون خطش موازی به زخم باشه و استپلر با اندازه یعنی موازی فشار بتن در جلد. اکساسینگ یا کتله یعنی برداشتن کتله رو چطور برداریم. کتله رو اول باید نشانی بکنیم، بعد از او باید برش انستزی بدیم. انستزی هم شکل لوکال یا موضعی باشه. باز کارد یا تیغ جراحی رو باید طور تطبیق بکنیم که از این خطی که دادیم با امتداد بره و از تمام بودها را طول، عرض، ضخامت شهرسیش در بر بگیره و خطوطی که میتیم باید مطابق با لنگرز جلد باشه. خطوط لنگرز جلد هم براتون تشریح دادم کدام خطوط هست. و زمانی که کتله را برداشتین روی کنین به لابراتوار بخش هستولوژی که تعیین بکنه که آیا سرطانی بود یا کدام میکروب بود، نوعیتش براتون مشخص بکنه. بعد از اینکه برداشتینش خیاطه یا سوچر بکنین. کارخانگی رو براتون تکرار میکنم. تمام این سوچرها را که انترپتد، کانتینیوز، انواعش، استپلر، استیچینگ، دیگه حتی اینمی چی را اکسسینگ یا اکسایزینگ ایران باید در یوتیوب ببینین، عکسش باز من رایی بکنین. اگر یک دانه از او پروسیجرهایی که من اینجا عنوان نوشته کردیم در بین اسکرین شاتاتون نبود، زیر کارخانگیتون نوشته میگم دکتر صاحب اینی رو ندیدی، ایران برو ببین، باز عکسش بر من روان کو. خسته نباشین دکتر صاحب عزیز. امیدوار هستم که از درس امشب هم مانند درس‌های شب‌های دیگه برداشت خوب کافی داشته باشین و خسته نباشید میگم براتون.